ngatan la ulama igana cholen yons wa ulama igana yanta sorchasin wa haqiqatan in ki sag zarchasin ki Karbala واقعا چی بسه وجود یانو یونس سق زرچاسین کی دی کربلا واقعا وجود یانو یومت بی وجه پدوسون کی پیغمبر اسلامی فیق به بعض اصحاب پیغمبر اسلامی کلامونی کا پیغمبر اسلامی اموری کا خونس لبیک مزس پیغمبر اسلامی فیق به مخالف سون پیغمبر اسلامی فیق به نقش قدمی کا خون مدوس پیغمبر اسلامی فیق به اطاعت مبس دی اطاعت بو دی مخالف بو هم پیغمبر اسلامی فیق بو دنیای کا حیات یوتنا مخالف باسون و پیغمبر اسلامی فیق بو دنیای کا نرگال بی بعلنا مخالف باسون دیا بعض صحابین المخالف با دی وجہ سکا دی کربلا واقعہ بو وجود دینو یوم باسون دو گان یری تمام علماء گاماز بیان بچسے دی فکر نتا پیغمبر اسلامی فیق بے صحابینی باریانو نتا معلومات دو پر ضروری ان پیغمبر اسلامی فیق پہ ہر صحابی اندر بیان چسمن پیغمبر اسلامی فیق پہ نیمبو یود خان گاماس پیغمبر اسلامی فیق پہ کا جان سالینا فداکاری باس اندر بیان چسمن چه در بنا پیغمبر اسلامی فیق پہ اصحاب نیانا منمو اصحاب جسنا فاسق یود پین اردون دنکان یود پین دنیا پرست یود پین حتی بعض علماء دی اصحاب لا دینی شتیان نکون خارج سون سیود بین آیا دو تو اصحاب نی کان ایمان جاچس اینا آیا دو تو اصحاب دس نگاتو غان یرس نمونه قرار تنجز اینا دی اصحاب غان یرا پہچان چاوت پی ضرورت خصوصا غان یری جوان بوسا بمونی فرس چه در بنا دره مخالف سنتا اعتراض بچاسین کی مذهب جعفری نه تعلق یقن افراد نیز پیغمبر اسلام فی په اصحاب نی کا ایمان مجق پدسش حتی پیغمبر اسلامی اصحاب لخونس کافر در بدرچاسین پیغمبر اسلامی اصحاب مرتد درچاسین حقیقتین لیکن کوئس وجہ پونگانی دیگه تیچاسمن وجہ پونگانی دیگه تیچاسمن کی انتز گا وجہ بگا گا سبب بگا گا سنیت بگا انتز اسنا تو پیغمبر اسلامی دی صحابین لکافر چی که نظرین چه قوم مرتد زرین چه انتز خومی که ایمان مجق پین دولن غتان وجہ یود دولن غتان رزن یود وجه رزن یود پی وجه سی که پیغمبر اسلامی بعض صحابین که غتان ایمان متکنین و تو ایمان جاکتو جبکی دو تو صحابین لا خداوند متعال شبت مزمت بچد خداوند متعال کسل موز کی فإن الله لا يرضى خدا راضی مد عن القوم ده میزونی کا ده گروهی کا ده قوم کا خدا راضی مد فاسقین کی کونچینا فاسقینا قرآنی مختلف جگہ نکالتا ہے واضح بات سن کی خود پیغمبر اسلامی فیق پہ اصحاب نیانو منگوز اسنا کا دوچیوت پین جو فاسق یوت پین رزون تنکان یوت پین خطا بکان یوت پین گناہ بکان یوت پین آیا دولا غانی رز اسنا کا تو پیغمبر اسلامی فیق پہ صحابی زشتا سینا آیا دو تو صحابی نکا غانی رز اسنا کا تو ایمان جاکتا سینا عزیزانون پیغمبر اسلامی فیق پہ دے اصحاب نکا غانی ایمان جاکتا سین ده اصحاب نیان توصیف بیان بچاسین که ده اصحاب نیز پیغمبر اسلامی فیق پیگا سترک تنگ ستان ده اصحاب نیز که پیغمبر اسلامی فیق پوزگا ملسا چی که پیغمبر لرغز رو شاید پیننا ده ملسانی که تنکن لگا نیز پیغمبر اسلامی فیق پی صحابی قرار تنجاسین و ایلا سغا صحابی قرار تنجاسمه پیغمبر اسلامی فیق پوز گا ملسا چی که کری اصحاب لخطاب سنسزر کنین که دیس برای حقین دی پیغام با مؤمنین سقط هنچوک و دیگه یادش چی باز عمل باز گاه سو چیز پیغمبر اسلامی فیق دی میشن بگه عمل بسد نه دولا غتس پیغمبر اسلامی صحابی قرار تنجاسین اگر پیغمبر اسلامی مخالفت بسد نه دولا غتس صحابی قرار تنجاسین دو این غن یعنی اعتقاد بو اما غن یعنی اهل سنت برادران دونی بعض علماء داشتن که پیغمبر اسلام فیق به اصحاب لا سو چیز کوئی کنه خطا دنسد کوئی کنه گناه دنسد کونز نه تو جهنمین کونز نه خدای عذاب پخچا این سو چیز نگاتو کو کافر این داشتن کو ملحد این داشتن قرآن صریحتاً آیات نیامبو واضح به وقتی که گاه انسان چی اگر دسنا کو خطاکار سون دسنا کو گناه باز دسنا کو گاه سو چی ظلم باز دسنا ده ظلم نه ده خطاکار نه ده گناه با کن انسان بگه خداوند متعالی عذاب و فقص منه دوچس من دو متا قرآن واضح به
آیا پیغمبر اسلام فیق کنیم بو دوکس بیگا پیغمبر اسلام فیق پردون په زیارت سومی واجسیگا پیغمبر اسلام فیق کنیم بو سفر بس بیگا آیا خداوند متعال فیق خود میزونی که خطا چند نزن دی میزونی که گناه دن نزن دی میزونی پیغمبر اسلام اس نین دوخ شده دی با وجود آیا خداوند متعال دسنا دی میزونی که کلی عذاب و آیا جاری بچس منا دی قرآن نا اهل بیت نا تاریخ نا عقلی ذریعه دسنا دو چیزون خلاف لاشیسون انسانی اعمال انسان اگر نجات تنگ دسنا انسانی اعمال انسانی اطاعت وقت دیگه که انسان چاہے پیغمبر اسلام نه یمبو 100 سال کنه دسنا تو زندگی بس دسنا تو ده انسان بل نجات تو چسمن الا که خدا نه خدای رسول اطاعت بس منه پس غنیری عقیده نه غنیری ایمان نه اعتقاد ذریعه که پیغمبر اسلامی فیق به اصحاب ده اصحابون این که پیغمبر اسلامی فیق به جانساری نه قربانی تنگستان فداکاری بستان پیغمبر اسلامی فیق به هر قول و فعل که یاد نه تو عمل بستان چاہے دو مشرکین نه مقابل دو چاہے دو مؤمنین نه مقابل دو گتو طریقه چه دو تو پیغمبر اسلامی فیق به اطاعت نه پیغمبر اسلامی فیق به گلوکسی که اگر دوکس نه گتو دون لدس نه تو مت چیز داشتن جو پیغمبر اسلامی فیق به صحابی داشتن اما ده صحابین که پیغمبر اسلام فیق به مخالف دوست پیغمبر اسلام فیق به خلاف ورزی بدسنا دون لغت صحابی داشت من دون لا خداوند متعال فیق بود خون لا شفاعت بچس من بلکه دونی که خداوند متعال فیق چی بچس جو عذاب تا چسین پس درین من یعنی واضح سون که هر صحابی حتی که آدم که پیغمبر کوئی اهل سنت زرد که 1,14,000 جس نگاتو پیغمبر اسلام فیق به صحابی انزرد یدی 1,14,000 آیا کون ما جنت یانو چه سینا اگر دی 1,14,000 پیغمبر اسلامی فیق بوده حقیقی صحابی این من زبانه پیغمبر اسلامی فیق بوده که مثلا مشکلات اونچاس من مشرکین نسبت لکفار نسبت ل پیغمبر اسلامی فیق بوده که مثلا مشکلات اون مشرکین نکفار نی طرف نه ده مشکلات اون یوم پی وجه بکنن چی این من ده اصحاب نیست پیغمبر اسلامی فیق به کسل نگاه عمل ما بس پرتی وجه سیکا پیغمبر اسلامی فیق به مخالفت بس پرتی وجه سیکا پیغمبر اسلامی فیق به ده حساب ظلم نستم فقهن من آیا ده ظلم نستم فقهن آیا ده باعث شکن افراد و آیا غنی رزستن تو پیغمبر اسلامی فیق به اصحاب شمار بچاسی نه عزیزانم دون پیغمبر اسلامی فیق به اصحاب من نه پیغمبر اسلامی فیق بس کوری زندگی انو زرکانین کی ده پیغمبر اسلامی فیق تشریح بس سون کانین کی سوز از نگاتون نی اصحاب این دزناتو ده میسون اصحابین ده میسون خداوند متعال فیق خدا رنچن یاد کی کوز از نگه رسول خدای سپرانیکا پیغاماتونیکا امرونیکا اگر عمل بزسنا دیودس نه خدا رنچنین دیودس نه رسول خدا رنچازین دیودس نه تو از کی قیامت لچی تاچین جو شفاعت تاچین دیفرنس غنی را تشخیص شاید پی ضرورت داد درین دیفرنس غنی را دست تاریخ اسلام مطالعه دنگ پی ضرورت داد که گا اصحابون دست نداد پیغمبر اسلامی فیق پیگا قربانی تنسبین و گا اصحابون دست نداد پیغمبر اسلامی فیق پی مخالف بس کنین آیری عقل قبول بندگا ده اصحابون که دیونی وجه که کربلا وجود یان ستان ده کربلا وجود یان یونس کن ده اصحابون که پیغمبر اسلامی فیق کنیم زندگی بینیت بنا پیغمبر اسلامی فیق کنیم هم نشینیت بنا آیا دو اصحابونی که غنی ایمان جاکچاس اینا دو اصحابونی که غنی ایمان جاکچاس من بلکه غنی پیغمبری ده اصحابونی که ایمان جاکچاس این که خود امیر المؤمنین فیق بود از نداد پیغمبر اسلام فیق به حقیقی اصحابونی نه اصحاب صحابی چیگین خود امام حسن حسینی فیق بود از نه پیغمبر اسلام فیق به اصحابونی نه صحابی که تو حقیقی صحابی جون این من پیغمبر اسلام فیق بلا مشرکین نسبت لگا مرتج که دست نگاه پیغمبر اسلام فیق صدا تنگ دست نه کل اصحاب نگاه خامول دو چه دنیا نه چیزی که دست نه تو صدا که لبیک درکن کو امیر المؤمنین یا بعض اصحاب اگر یعنی پیغمبر اسلام فیق صحابین من نه پیغمبر اسلام نه با هم نشین دوست نجات در چین من نگاه پیغمبر اسلام فیق به صدا به که لبیک در بروش این من لیکن لبیک مازست لبیک مادر نتان چلو یعنی اگر آرام بس دوست فین زبانه پیر بی مجاز نه قبول بد لیکن آرام بس مدوس پیغمبر مخالف بس جنگ مغمیانو پیغمبر اسلامی فیق بلا ده مشرکین نیام با جید حاصل چی کنه مسون چه در بنا پیغمبر اسلامی فیق بول جنگ چا بس دون دستور تان سوت بندی دستور نگه انت عمل باشی دی دستور نگه اگر عمل بنا تو نتان لا ده مشرکین نگه نه یال توپ چازن لیکن ده اصحاب نیست پیغمبر اسلامی فیق به دستورات نگه عمل مبا
چیزون پیغمبر اسلام یقول گلمتوب وقتی که گلمتوب زسنا مشرکین زسنا پیغمبر اسلام که چیزون غلبه سون حتی کی جنگ کتنو پیغمبر اسلام یقه دندان مبارک شهید سون پیغمبر اسلام مبارک سر مبارک نکنا زسنا تو اردان یا پاسون زخم فوق پاسون خلق جاری سون لیکن دون گاما چی کنه سون سی وجه سی سون گانی مخالفتی وجه سی سون ده بعض اصحاب مخالفتی وجه سی ده بعض اصحاب وجه سی کاش که ده اصحاب پیغمبر اسلام فیقه دستورات که عمل بس بین زبانه گا جنگ چیمت بین که پیغمبر اسلام فیقه خدا تونس باید بی خود پیغمبر اسلام فیقه خطاب تونس دست کنین که دیرینگ سی جنگ بین اگر نتان تونس نه ده میسونی وجه سی کن ده میسونی زسنا نه رسول خدای دستوری نیزسنا مخالف بس ده مخالف تونس باید وجه سی کن دیرینگ اتان تونسین سر تونسش بس آیا کافی من سر تونسش بس نه نیز زسنا دندان مالک بس نه خم چجاس بیان زسنا تو نه عظیم شسمت بلکه دی دستور به عمل مبس بیکا سام هزارها زسنا تو مسلمان کن بگونا چیزون جو شهید تونس کنین آیا دی توس خطا بکن دی توس غلط لاز بکن دی توس لا پیغمبر اسلام فیقه مخالف بکن آیا مدد دو تو دون نه مدد زسنا تو پیغمبر صحابی قرار تا